در این جیپ یک نظامی نشسته است که از راهکارهای کیم جونگ اون به تنگ آمده است. او کوشش میکند که به سرعت خیلی زیاد از مرز عبور کند. قسمی که معلوم می شود این شخص میداند که یا کشته می شود و یا هم زخمی خواهد شد. آخر چه مجبوری دارد این شخص اینقدر قدم بزرگ را برداشته است؟ در این باره در ادامه ویدیو برایتان خواهیم گفت مگر چرا برای کره شمالی لقب بزرگترین زندان جهان را دادند و زنده فرار کردن از اینجا چرا ناممکن است. خوش آمدید یک بار دیگر به کانال باورکو. بدون اجازه کیم جونگ اون برآمدن از کره شمالی حیثیت خیانت به وطن را دارد که کمترین جزا تا آخر عمر در زندان ماندن و زیادترین جزا مرگ است. تا این حد که در بین کره شمالی بدون اجازه از یک ایالت به ایالت دیگر رفتن نیز جرم شمرده می شود. تمام سازمان های جهان در این توافق دارند که خرابترین ریکارد حقوق بشر را کره شمالی از آن خود کرده است. در اینجا تمام مردها در بخش نظامی باید کم از کم 10 سال را بگذرانند. به نام آزادی بیان هیچ چیزی در اینجا وجود ندارد. اگر کدام رسانه وجود دارد او هم در کنترل دولت می باشد. این تنها کشور در دنیا است که اگر از اقاربتان هم کدام جرم سر بزند باید تو هم مجازات شوی. در سال 2009 بالای یک طفل 2 ساله نیز قید عمر صادر کردند صرف به این خاطر که نزد پدر و مادرش کتاب بایبل دریافت بودند. به خاطر که در کره شمالی اعتقاد بر کدام دین نیز جرم پنداشته می شود. آمدن خارجی ها به این کشور نیز خیلی دشوار است و اگر کدام خارجی به اینجا بیاید در تمام مدت بود و باشش هر حرکت او تحت نظر دولت می باشد و باید تنها به جاهای برود که دولت می خواهد او را نشان بدهد. بعض وقتها خارجی ها را نیز می کشند اگر برخلاف قوانین ملی عملی کنند، چیزی که همراه اوتو وارنبی صورت گرفت. اوتو یک شهروند امریکایی بود که در سال 2015 به کره شمالی سفر کرده بود. او در سال 2016 با جرم حذف پوستر دولتی از اتاقش در هتل دستگیر شد و 15 سال به زندان افتاد. اما بعد از 1 سال او در زندان کره شمالی به کما رفت و مجبورن او را دوباره به امریکا فرستادند. بعد از چند روز مبارزه او شوک‌های ذهنی که دریافت کرده بود درگذشت. چه چیزهایی در کره شمالی بالای او انجام دادند تا حال هیچ کس نمی‌داند. همه این چیزها را دیده به این نتیجه می‌رسیم کره شمالی یک زندان خیلی بزرگ است، جایی که مردم آزاد هستند اما به مثل برده‌ها زندگی می‌کنند. این دلیلی است که مردم برای فرار از کره شمالی هر کوشش ممکن را انجام می‌دهند که به هر حال این کار آنقدر هم آسان نیست. بزرگترین دلیل آن هم موقعیت جغرافیایی کره شمالی است. به سمت شرق کره شمالی دریای زرد و به طرف غرب آن دریای ژاپن قرار دارد که در این جاها شب و روز آنقدر نیروهای کره شمالی قرار دارند که هیچ قایق قاچاق انسان عبور کرده نمیتواند. در قسمت جنوبش کره جنوبی قرار دارد که یکی از بزرگترین دشمنهای کره شمالی به حساب می آید که به همین دلیل نظامی‌های زیاد در بین دریا نگهبانی میکنند. برای فرار از کره شمالی تنها راه برای مردم کره جنوبی است. او به این خاطر نه که کره جنوبی یک کشور پیشرفته است، بلکه به این خاطر که کره جنوبی تمام مردم کره شمالی را شهروندان خود میداند. یعنی اگر کسی بتواند از نیروی نظامی کره شمالی فرار کند و از این خط بگذرد، این میتواند تمام زندگی او را تغییر بدهد در صورتی که اگر زنده برسد. در قسمت مرز خود آنقدر نظامی را گماشته است که برای گذشتن از مرز انسان چی که پرنده هم 100 بار فکر میکند. این ویدیو از سال 2017 است. یک نظامی کره شمالی جیپ خود را به طرف مرز کره جنوبی خیلی به سرعت میراند. زمانی که نگهبانان مرزی متوجه شدند آنها به شلیک کردن شروع کردند. او جیپ خود را رها کرده و پیاده به طرف مرز میدود. در همین حال نگهبانان مرز کره شمالی بالایش فایرهای زیاد میکنند. چانس با او بود که به کره جنوبی رسید، اما به قیمت این که چندین مرمی به بدن او اصابت کرده بود. شام همان روز نیروهای کره جنوبی آمدند او را کش کرده و در محافظت خود گرفتند. این قسم کوشش ها را مردم عام نیز انجام دادند که زیادتر آنها کشته شدند، اما اگر کسی کامیاب شده است و به کره جنوبی رسیده باشد او هم به اثر جراحت های زیادش از بین می رود. از کره شمالی مستقیم به طرف کره جنوبی رفتن مثل با آغوش کشیدن مرگ است، به خاطر که در این مرز کره شمالی 750,000 نظامی را گماشته است. در پهلوی اینها سیم خاردار، جالب‌ها و همچنان ماین‌ها روی زمین نصب کردند. فرار کردن به کره جنوبی یک راه دیگر هم دارد که خیلی تاریخی است. در قسمت شمالیش مرز با چین و یک قسمت از روسیه نیز دارد. این طریقه به مقایسه دیگر راه‌ها آسان است اما خالی از مشکلات نیست،
چون کره شمالی از چین و روسیه احساس خطر نمی کند. به همین سبب در بین مرزها نیروهایش خیلی کم است. اما تمام این 1300 کیلومتر مرز شامل کوهها و جنگل‌های خیلی خطرناک می شود. بر علاوه این مرز چین و کره شمالی زیادتر آن را جنگل‌ها و دریای زرد تشکیل می دهد. اگر کسی بتواند به مرز چین برسد باید از این دریای سخت عبور کند. به همین سبب فراری‌ها و قاچاقچی‌ها منتظر سردی می شدند که هر دو دریا را یخ می زد. بعدا آنها با آسانی می توانستند از مرز عبور کنند. این طریقه در گرمی‌های خیلی سخت نیز کار می‌داد، چون آب دریاها کم می‌شد. رسیدن به چین و روسیه به معنای رفع خطر نیست، چون کره شمالی با چین و روسیه شراکت نظامی دارند و اگر کدام فرد کره شمالی را در خاک خود دستگیر کنند، او را به زودترین فرصت تسلیم کره شمالی می‌کنند. بعد از همه او بلاهایی که کره شمالی بالای این شخص می‌آورد، شاید حدس آن اینقدر دشوار نباشد. رسیدن به چین و روسیه کار را خلاص نمی‌کند، بلکه باید از این کشورها نیز فرار کنند و خود را به یک جای امن برسانند. در جنوب چین میانمار و لاوس قرار دارد که متحدین کره شمالی هستند. اگر کسی را دستگیر کنند دوباره او را به کره شمالی ارسال می‌کنند و تنها راه برایشان تایلند، ویتنام و منگولیا است که هم مرز با چین هستند و به این اساس کشورهای امن برای فراریان حساب می‌شدند. قسمی که گفتیم کره جنوبی تمام مردم کره شمالی را شهروندان خود می‌داند. اگر این سه کشور هر فرد کره شمالی را دستگیر کنند او را به کره جنوبی ارسال می‌کنند. برنامه ها قسمی بود که از اینجا فرار کرده و به روسیه و یا چین بروند. بعد از او به یکی از این سه کشور تایلند، ویتنام و یا منگولیا بروند. در آنجا خود را به رضایت خود تسلیم کنند تا آنها را به کره جنوبی انتقال دهند. بعد آنها را سوار هواپیما می‌کردند و به کره جنوبی انتقال می‌دادند، جایی که زندگی جدید برایشان منتظر بود. از سال 1990 تا حال حدود 34000 نفر موفق به فرار از کره شمالی به کره جنوبی شدند. اصل در آن زمان کره شمالی حمایت شوروی سابق را داشت، اما بعد از فروپاشیش در سال 1991 این حمایت نیز از بین رفت و آمریکا نیز بالای کره شمالی تحریم‌های زیادی را وضع کرد. در این زمان حالت در کره شمالی آنقدر خراب شد که مردم برای خوردن و نوشیدن خود هیچ چیزی نداشتند. بر اساس تخمین‌ها بین حدود 3,500,000 نفر بر اساس نداشتن ضروریات اولیه تلف شدند. به همین خاطر مردم زیاد در سال 1991 اقدام به فرار از اینجا کردند. همه ساله به تعداد فراریان از کره شمالی افزوده می شد، حتی تا این حد که بعد از ختم قحطی نیز این روند ادامه داشت. در سال 2009 طبق آمار 3000 نفر فرار کردند. در سالهای 2010 و 11 آمار فراریان نیز زیاد بود، اما در شروع سال 2012 چیزی اتفاق افتاد که تعداد فراریان را 50% کاهش داد. او شخصی که از سال 1994 در قدرت بود او درگذشت. حال نوبت به قدرت رسیدن پسرش کیم جونگ اون بود. زمانی که او به قدرت رسید به زودترین فرصت حکم‌های پیاپی را برای جلوگیری از فرار و قاچاق صادر کرد. همچنان در بین مرزهای شمالی آله‌های ضد سیگنال نصب کردند، سیستم‌های پیشرفته استخباراتی را نصب کردند و گشت نظامی را نیز زیاد کرد. با وجود این به همراه روسیه و چین یک معامله انجام داد که آنها هم باید در مرزهای خود نیز سختگیری انجام دهند که در نتیجه چین نیز در مرز خود سیستم نظارت را نصب کرد. با اساس همین تغییرات رفتن فراریان به چین حال خیلی دشوار شده بود و او شرکت‌هایی که این انتقالات را انجام می‌دادند نرخ‌های خود را نیز خیلی بالا بردند. در سال 2007 شرکت‌ها $2000 برای انتقال هر فرد می‌گرفتند، اما در سال 2017 به خاطر سخت شدن راه از هر فرد $15000 می‌گرفتند. زیادتر مردم کره شمالی عاید سالانه‌شان کمتر از $2000 است که $15000 برایشان سالهای سال پسنداز را در بر می‌گیرد. همین دلیل است که بعد از سال 2012 یعنی بعد از به قدرت رسیدن کیم جونگ اون هر سال تعداد فراریان کم و کمتر شده می رود و در سال 2019 فقط 1000 نفر موفق به فرار از اینجا شدند. اما در سال 2020 چیزی شد که حال فرار از کره شمالی نزدیک به ناممکن است. در اواخر سال 2019 زمانی که اولین مورد مثبت کرونا در چین ثبت شد، کره شمالی اولین کشور بود که تمام مرزهای خود را بر روی همه کشورها بست، چون او نمی‌خواست که حتی یک مورد کرونا هم در اینجا به ثبت برسد. خروج و یا داخل شدن به کره شمالی کاملا بسته شد
و نگهبانی های خیلی سخت در مرزها صورت می گرفت. این قدم برای کره شمالی خیلی خوب بود، چون حدود 42% مردم این کشور غذای درست به خوردن ندارند. یعنی مقاومت بدن آنها در مقابل کرونا خیلی ضعیف است. در پهلوی اینها در آگوست سال 2020 کره شمالی در مرز شمال خود حکم فیر را داد، یعنی هر کسی دیده شود برای نگهبانان اجازه است تا او را از بین ببرند. همین دلیل است که در 4 سال اخیر تعداد فراریان نزدیک به 0 رسیده است و کره شمالی به مثل یک زندان بزرگ شده است که مردم آن نمیتوانند اعتقاد دینی داشته باشند و نه هم میتوانند ارتباط با دنیای بیرونی داشته باشند. شبکه‌های اجتماعی خیلی گپ دور است. حتی اینجا اینترنت فقط در ارگان‌های مخصوص دولتی استفاده می شود و در آن فقط همان وبسایت‌ها باز می شود که دولت کره شمالی ساخته است. از موبایل استفاده کرده می توانند، اما فقط موبایل هایی که در داخل کشور ساخته شدند، چون در بین آنها بعضی نرم افزارها هست که تمام فعالیت های فرد را تحت نظر دارد. کره شمالی تنها مملکت در دنیا است که اگر داخل او چیزی صورت بگیرد هیچ کسی از آن خبر نمی شود. اینجا اعدام ها توسط رسمان انجام نمی شود، بلکه این کار مخصوص گروه تفنگدار است. آنها می آیند در پیشروی همگی بالای هر کس بخواهند شلیک میکنند. در کره شمالی او شخص هم اعدام می شود که در کره جنوبی با اقارب خود صحبت کرده باشد. همه این چیزها را دنیا دیده می رود، اما هیچ کس چیزی کرده نمی تواند، چون شوروی سابق به کره شمالی قدرت اتمی داده بود که تا حال از آن برخوردار است. همین دلیل است که ابرقدرت‌های مثل امریکا بجز وضع تحریم برای کره شمالی چیزی دیگر نمی توانند. اگر می خواهید که بفهمید رهبر کره شمالی چگونه به کشورهای دیگر سفر می کند، روی این ویدیو کلیک کنید. امیدوار هستم این ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته باشد و مثل همیشه با لایک و سابسکرایب ما را حمایت کنید.